سلام دوستان، النا هستم. خیلی خوش اومدید به این کانال من. دوستان عزیز، برای شما امروز من یک ویدیو متنوعی دارم. چه ویدیویی؟ تصمیم گرفتم که یک ویدیوی در مورد خودم بسازم. عیب نداره شاید این ویدیو ویوی زیادی نگیره، اما چون که همتون خیلی دوست دارم و این سوالی که شما همه از من میپرسید، النا تو چجوری فارسی یاد گرفتی؟ چرا فارسیت انقدر خوبه؟ چجوری چه توی دایرکت میزنی تو اینستاگرام، چه توی کامنت های اینجا؟ بچه ها، امروز اون روزی که من به شما توضیح میدم چجوری این زبان خوب و شیرین قشنگ فارسی چجوری من اینو یاد گرفتم. با من همراه باشید. خب بچه، من متولد شدم توی شهر مینسک، این پایتخت بلاروس، توی یه خانواده بلاروسی. چون که خیلی به من میگن که حتما تاجیکی هستی، حتما مامان بابات ایرانی هستن. نه، اینجوری نیست. من کاملا توی خانواده بلاروس روس زبان شدم، به دنیا اومدم. هیچ که به من فارسی توی خانوادم یاد نداده. داستان فارسی یاد گرفتنم از این شروع شده که من وقتی که دانشجو بودم، یک دوستم که دوست پسرش ایرانی بوده به من خبر داده که توی سفارت ایران در مینسک برگزار شده کلاس زبان فارسی. من با سفارت ایران تماس گرفتم، خبرش رو به من دادن که کلاس برگزار میشه و رفتم امتحانی اومدم توش. یک خانومی که اصلیتشون ایرانی بوده و خودش شوهرشون اینجایی بوده، بلاروسی، معلممون بود. اسمشون ترانه بوده، فامیلیشون خاطف فکر کنم بودن. خودشون استاد دانشگاه بودن توی مینسک، استاد دانشگاه زبان بودن که توش تدریس میکردن زبان فارسی. به این صورت یاد گرفتن فارسی من شروع شده. بچه، من خیلی دوست دارم به شما بگم که یه هفته‌ای بوده، متاسفانه اینجوری نمیتونم بگم، که یه شب خوابیدم بیدار شدم دیگه زبانم هی بلبل حرف میزد. سال اول برای من بسیار سخت بود که الف به فارسی خیلی فرق میکنه، نوشتنیتون فرق میکنه از راست به چپ، کلاً یک دنیای دیگه است. به ما توی آموزشگاهمون داده بودن از اینجور کتابو، یعنی Persian Language Training Course. تصمیم گرفتم نشون بدم چه کتابایی کمکم کردن توی یادگیری زبان فارسی. توی مدرسه فارسی در مینسک به ما داده بودن اینجور کتابو، یعنی دوره آموزش زبان فارسی. چند تا قسمت داشته. این والیوم 2 الان دارمش و 3. اینجور چیزی که خیلی هم کمکمون کرده، مثلا داستانای توتی کاوه از اینجور چیزا. همچنین خب فکر کنم هر کی در سفر در ایران داره اینجور کتابا رو میخره در خیابون انقلابی. فکر کنم یادمه الان کسی که اولین بار میره بارش خیلی سنگین میشه، چون این کتابا بسیار سنگینه، مخصوص این کتاب اصلیش. این از روسی به فارسی بسیار کتاب خوبیه. دانشجو اینجا دارنش، منظورم دانشجوی ایرانی که اینجا مثلا توی دانشگاه پزشکی درس میخونن. همچنین اینجور چیزی من دارم، الان یادم نیست متاسفانه، فکر کنم بازم شد از سفارت اینو من دارم که در ایران گرفتم، متاسفانه الان یادم نیست. اما این یک کتابی که حتی فوش داره، یعنی بخدی چیز جالبیه، اما یه سری چیزا توش یعنی خیلی امروزیه، فوشم داره که نمیدونم اینو پیشنهاد بدم یا نه، اما خب یه سری چیزا کمکم میکنه. فقط مشکلش اینه که تلفظ توش نیست، یعنی چجوری چیزی تلفظ میشه، فقط مثلا به فارسی و به روسی نوشته. اینم از این که کتابا هم خیلی کمک میکنن. الان یادم میاد که چجوری توی دانشگاه خودم، چون که من داشتم درس میخوندم توی دانشگاه حقوق، من تحصیلات حقوق دارم، چجوری بچه ها به من میخندیدن که میپرسیدن که داری چی کار میکنی. مینشستم مینوشتم
این چیزهای عجیب غریب به زبان فارسی همه خیلی تعجب میکردن، اما خب جواب خودش رو داده. بعد از یه سال که من رفته بودم کلاس فارسی، از طرف سفارت برگزار شده بودن کلاسای فارسی در ایران و به من یه دفعه ایمیل اومده پیشنهاد رفتن ایران که توی دانشگاه طباطبایی در تهران برگزار شده بود. چرا که نه، من باید از این شانس استفاده کنم و برم ایران. و 2 دختر دیگه با من بودن. ما 3 نفری از طریق کیف اومده بودیم تهران. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. ما اومدیم، ما رو گذاشتن توی یه هتل، اسمش رو الان دقیقا یادم نیست، اما بچه من فارسیم نسبتاً به بچه دیگه ضعیف بود و منو انداختن توی گروه مقدمتی که ما می اومدیم هر روز کلاس داشتیم، می اومدیم ادبیات فارسی می خوندیم. به حدی ما رو خوب تحویل گرفته بودن، پذیرایی کرده بودن از ما. واقعا یک زمان بسیار خوبی بوده. بچه در ایران به من اینجور مدارکی داده بودن، براتون نزدیک نشون بدم. خب دوستان، بعد از این من اومدم دوباره بلاروس. سطح زبانم خیلی بهتر شده، چون که اونجا کاملا کلاسمون بود به زبان فارسی. میخوای یا نمیخوای باید متوجه بشی، چه خیلی خوبه. من ادامه دادم اومدن کلاس زبان فارسی. این معلم ترانه خانم که خیلی چیزا به ما یاد میداد، آشنا میکرد ما رو با یه فرهنگ مدرن ایران. من یادمه که برای ما فیلم های ایرانی میذاشت. مثلا اولین فیلم ایرانی من بوده، حدس بزنید چیه؟ فیلم آتش بس با گلزار. واقعا یعنی ما یه تیکه تیکه نگاه میکردیم، اما خب اون موقع نتونستم تشخیص بدم این جمله کجا تموم شده وقتی که یکی دیگه شروع شده. اولین آهنگی که باهاش آشنا شدم مال ایران. ایران هی مرز پرگوهر، ای خاک سرچشمه خونم. و دومی آهنگ باحالی که من باهاش آشنا شدم بود قلبم بوم بوم، قلبم بوم بوم. همچنین خیلی کار عالی بود از طرف معلم ما، چون که بسیار آدم با فعال بوده و سعی میکرد راه‌های مختلفی به کار ببره که ما رو آشنا کنه با فرهنگ ایرانی و یاد بده به ما زبان فارسی. اون همیشه برای ما سازماندهی میکرد جلسه‌های مختلفی که ما توش تئاتر برگزار میکردیم، مثلا شرکت میکردیم. بچه ها هر کی بخش خودش رو داشته که چیزی یاد بگیره، یا یک شعری دکلمه کنه یا آهنگی میخوندیم. با این سبک یاد دادن واقعا خیلی نتیجه خوبی شاگرد میتونه بگیره. الان برای شما میذارم یه تیکه از ویدیوی اون زمان که ما داشتیم تئاتر بازی میکردیم. یعنی نتیجه میتونیم بگیریم که چی انگیزه داشتن، تلاش کردن، دیدن فیلم های ایرانی، گوش دادن آهنگ های ایرانی، رفتن به سرزمین ایران، شرکت کردن توی اینجور نمایش های ایرانی. همه این سر هم باعث شده که سطح زبان خودم بسیار خوب شده. البته نه به اون اندازه که شما الان میتونید بشنوید، اما خب خیلی کمکم کرده توی یادگیری زبان فارسی. Да, фарси, кам-кам. راست میگفتی؟ اونجا خیلی تریکه. اینجور که من فهمیدم یه چیزی
خیلی درازه مثل ستون ولی ستون تخت جمشید نمیتونن باشه البته به ستون ها احتیاج دارن شما خب عقل از کارتون پریده ستون چیه؟ نردون کدومه؟ این خیال گفتیم چیه؟ خانوم ها از آقایون باخوشترون بگذاری من خودم برده چیه؟ نستونی ولی روی سما بسا ده پسر کن ستون چیه؟ نردون کدومه؟ اینو چیزی مثل بردزان از اون بردزان بزرگ ها در شهر و بدون خب ازش خیلی استفاده میشده زمستون برای چی باید ویزام بلاروس آوردم؟ دنیل فهمید دیگه ایرانی ها خیلی باهوشن الان باید ویزون با قیمتی ارزون وارد کردم زمستون که شد اینجا از خونه و چیزی اینجور خبری نیست باید ویزون خیلی خوب میفرستن با قیمتی بالا نه خواهد نیست و گیرون میشه Говорит, что... یک قسمت دومی هست توی این ویدیو یک داستان جدید توی زندگیم طوری اتفاق افتاده که من الان توی ازدواجم با ایرانی با یک مرد ایرانیم ما زندگی کردیم یک مدت در ایران من خیلی میترسیدم وقتی که در ایران بودم که دور و برام آدمای غریب متوجه بشن که من خارجی هستم خیلی حساس بودم نمیخواستم که خیلی به من خیلی جلب توجه بشم که به توجه بیش از حد عادت نداشتم به این دلیل من خیلی سرسخت کار میکردم روی زبان خودم کتابا رو میخوندم چون که وقت خیلی زیاد وقت آزاد داشتم بیشتر وقتا توی خونه بودم و چون که هیچ رفیقی هیچ دوستی روس زبان من نداشتم مجبور بودم فقط به زبان فارسی به زبان ایرانی حرف بزنم با فامیلای خانواده شوهرم همه این چیزا باعث شده که زبانم خیلی قوی تر بشه الان توی بلاروس زندگی میکنیم توی مینسک و بین همدیگه فقط به فارسی حرف میزنیم همه اینو که گفتم به شما باعث شده که زبان خودم انقدر خوب باشه خب دوستان خیلی ممنون که تو اینجا با من اومدید امیدوارم داستان من زیاد کسل کننده نبوده و خوشتون اومد و امیدوارم پاسخ سوالتون رو گرفتید لطفاً کانال من سابسکرایب کنید ویدیو رو لایک کنید که بیشتر آدما اینو ببینن و یک ویدیوی توپ باحال برای شما زود میسازم در مورد اولین بار اومدن من به ایران چه شهرهایی من در ایران رفتم چی دیدم دوستان عزیز همتون رو دوست دارم و خدا نگهدار